سلام دوستان، اومدم یه نکته کاربردی در این جلسه بهتون بگم در مورد ترسیم پله در رویت. بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. خب دوستان، من پروژه جدید باز کردم. یونیت ستاپش رو تنظیم کردم و حالا میخوام یه پله ترسیم کنم. اول وارد یکی از الیویشن ها میشم. همونطور که میبینید ارتفاع رو فعلا 3.60 در نظر گرفتم. این رو در نظر داشته باشید. وارد لول 1 میشم و شروع به ترسیم پله میکنم. استیر رو میزنم و از اینجا مدل پلم رو مشخص میکنم. مونولیتیک میذارم. تنظیمات لازم رو اینجا انجام میدم. دید دوپلیکیت میگیرم، شما یه اسم بهش بدید، اوکی کنم. تری دپس رو میذارم روی 30 سانت، ران ویدث رو میذارم روی 1.20 و وارد ران تایپ میشم. آندرساید سرفیس، بچه اینجا هم بهتره دوپلیکیت بگیرید. در داخل پروژه وقتی هستید اگر چند مدل پله داشته باشید دچار مشکل نشید. خب دوپلیکیت میگیرید، اسم میدیم به ران تایپتون و اینجا میتونید آندرسایدش رو روی اسموس بذارین یا روی استپ. ضخامت استراکچر رو میتونید تغییر بدید. ترید و رایزر بهش میدم و متریال بهش میدم. این متریال کانکریت. نه اوکیه و در اینجا یه متریال چوب خوبم پیدا کنیم. وود، اوک و اوکی و همین متریال رو کنترل سی کنترل وی پیست میکنم در قسمت متریال رایزر متریال که متریال یکسانی داشته باشن. بچه طبق آموزش ها میتونید پیش برید. شما مثل همیشه اینجا یه توضیح کلی میدم بهتون که اینجا تری تیکنس رو، ضخامت تریدتون رو تنظیم کنین. چون وود گذاشتیم خب 5 سانت زیاده، میذارم روی 3 سانت. نویزینگ بهش نمیدم، اگه دوست داشتید میتونید نویزینگ بدین. رایزر بهش دادم، روی حالت اسلنتد نمیذارم. ضخامت رایزر اوکیه، میتونم یه ذره بیشترش کنم که به نظر من 2 سانت اوکی میشه. اپلای اوکی و اگر خواستید میتونید رایت ساپورت، لفت ساپورت یا اینکه میدل ساپورت هم بهش بدید که فعلا اپلای میکنم، اوکی میکنم و استریت رو میزنم و به حالت استریت پله رو ترسیم میکنم. خب پله رو انتخاب میکنم. اند وید رایزر رو برمیدارم، پله آخر رو ترسیم میکنم. نکته‌ای که اینجا میخوام بهش توجه کنید اینه که از لول 1 شروع شده به لول 2 رسیده. تو یک پله داریم با رایزر هایت حدوداً 17 سانت. خب ما همه کارهای پله رو انجام بدیم. من ریلینگم بر میدارم، میذارم روی نان، اوکی میکنم و فینیش رو میزنم. شما در نظر داشته باشید که پله های پروژه‌تون رو ترسیم کردید و به هر دلیلی مهندس سازه تصمیم گرفته که ارتفاع سازه رو تغییر بده. وقتی میاین ارتفاع لول رو تغییر بدین، ببین چه اتفاقی برای پله میفته. میگه این ارتفاع برای سقفش زیاده، میگه بذارین روی 3.10 که دیدید که پله قفل به لول. نظر میاد استراکچرش هیچ تغییری نکرده، از لول 1 شروع شده و به لول 2 رسیده. نکته‌ای که اینجا وجود داره بچه ها،
نمیاد تعداد پله ها رو کم کنه و بر روی اصول و با زاویه همون 30 درجه، تقریبا 30 درجه‌ای که در جلسه اول براتون توضیح دادم ترسیم کنه، بلکه میاد همین استراکچر رو پیش میبره و با همین تعداد پله رویت میاد تغییر میده. فقط میخواد عملاً پله از طبقه اول به طبقه دوم برسه و این باعث میشه که پله ما دچار مشکل شه. پله ما الان 21 پله داریم با ارتفاع 14 سانت. الان من یه کنترل زی بزنم، اینو کنسل کنم، ارتفاعمون برگرده. بچه از تب انوتیت میتونیم زاویه پله رو مشخص کنیم. انگولار رو میزنم، زاویه رو نسبت به لول 1 میزنم، میبینید تقریبا 30 سانته. اوکی، قفل رو بزنید دیگه زاویه تغییر نمیکنه. پس من قفل رو نمیزنم که شما وقتی ارتفاع رو تغییر میدیم ببینید که زاویه تغییر میکنه و این باعث میشه که سازمون دچار مشکل شه. میذارم روی 3 و 10 اینتر میکنم. کاری که رویت به صورت پیشفرض انجام میده اینه که تعداد پله رو حفظ میکنه و فقط لول 1 رو به لول 2 کانکت میکنه و کلن استراکچر ما به هم میریزه. یعنی اومد زاویه پله‌مون رو کرد روی 26 و ارتفاع رایزرمون رو گذاشت روی 14 سانت که خب ارتفاع کمیه، حداقل بین 17 تا 18 سانت این ارتفاع ما معمولا در نظر میگیریم و زاویه 30 سانت برای پله های مسکونی. پس اینو در نظر داشته باشید. اگر ارتفاع لولی رو تغییر دادید و در اون ساز شما پله داشتید و پله ها مطمئناً کانکت به لول ها، باید پله ها رو دوباره ترسیم کنید. یعنی این پله رو شما باید پاک کنید، دوباره برید پله ترسیم کنید، وگرنه دچار مشکل میشید. یعنی به تب آرکیتکچر استر رو بزنید، از همون پله‌ای که قبل آماده کردیم، چون دوپلیکیت گرفتیم هنوز داریم، ترسیم میکنیم. انتخاب میکنیم، اند وید رایزرش رو بر میداریم، پله‌ای که کم شده بهش اضافه میکنیم. میبینیم که پله‌مون الان از نظر سازه‌ای هیچ مشکلی نداره. ارتفاع پله شده 17 سانت، 18 تا پله داریم و وقتی که فینیش میکنیم میبینید که به راحتی رسیده به لول 2 با تعداد پله و ارتفاع معقول. اگر وارد تب انوتیت بشیم و از پنل دیمنشن انگولار رو بزنیم و زاویه پله رو مشخص کنیم، میبینیم که تقریبا روی 30 سانت استراکچر درست، ارتفاع درست پله، یعنی پله‌مون با رایزر هایت مناسب و استراکچر مناسب و تعداد پله مناسب و کاملا اجرایی ترسیم شد و الان دیگه هیچ مشکلی نداریم. این هم رو حالت ریالیستیک. خب دوستان، اینم یه نکته جذاب کوچیک و بسیار مهم در مورد ترسیم پله در روید. بچه‌ها در طراحی ساختمون، در طراحی هر سازه‌ای نکات ممکنه که در ظاهر بسیار کوچیک به نظر برسه ولی اهمیت بسیاری در ساختار سازه داره. پس وقتی که در حال ترسیم، تغییر و یا تنظیماتی هستید با دقت تمام مراحل رو چک کنید. دوستان اگر با چنین موردی در طراحی سازتون روبرو شدین، پس باید به این نکته خیلی توجه کنید که استراکچر پله کاملا به لول وصله و وقتی که لول رو ارتفاعش رو تغییر بدید استراکچر پله به درستی عمل نمیکنه و حتما باید مجدد پله رو ترسیم کنید. مرسی که تا اینجا همراه من بودید. اگر سوالی داشتین کامنت بذارید، برای دوستان مهندستون شیر کنید و همچنین با لایک هاتون به من انرژی بدید. خدا نگهدار.